گفتم نامش چی موندی؟ داودا. گفت 4 وریانت پیشنهاد کردم. گفت انا پدر میگه که بابای حاجی شمس‌الدینش نام کرد. شمس‌الدین. انا یا предложение دیگه شده گفت که محمد. انا یک تا دیگه سلیمان. و میگم دخترچه خوردیم. میگه عبدالله گفت چی گفته؟ میخیر. من گفتم جورا اینا من پریاد کو میگم ای فضیلت کدومش انتخاب کنی بکن. همش ان شاء الله نمای خوبه. نمای کتابیه. نه که ای فضیلت بگیریم یکم عبدالله. دوم محمد. سوم سلیمان. چهارم شمس‌الدین. بابای حاجی وریاتی خود فصله دیگه. ماشاءالله. آخه از همه بهترین چرا عبدالله؟ برای پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه احب الاسماء الی الله عبدالله و عبدالرحمن. محبوب ترین نام ها در پیش الله عزوجل نام عبدالله و عبدالرحمن است. حدیث امام مسلم روایت کرده در صحیح مسلم که در برابر صحیح بخاری است. میرا ببینید. مریم نداره که از همه نام بهترین است. پیش پروردگار محبوب ترین است. چرا محمد صلی الله علیه و سلم گفته بعدی عبدالله؟ برای که این نامی پیشوای پیغمبر وای، خاتم پیغمبر وای، حبیب الله ای. حقیقتا درجه و منزلتی که محمد صلی الله علیه و سلم داره دیگه پیغمبران نداره. حضرت پیامبر اولوالعزم ای. در صورتی که حضرت سلیمان پیامبر اولوالعزم نیست. حضرت صلی الله علیه و سلم در میان 5 پیغمبر اولوالعزم در جای یکم است. زیرا الله عزوجل میگه و اخذنا منک و من نوح و ابراهیم و موسی و عیسی ابن مریم میقاتا غلیظا. ما از تو، از نوح علیه السلام، از ابراهیم علیه السلام، از موسی علیه السلام، از عیسی فرزند مریم علیه السلام میثاق غلیظ گرفتگیم. یعنی که شما را مسئولیت و وظیفه ترک است. اول نام پیغمبر را گرفت. دیگه همش خرانلگی چیز گرفتگی به ترتیب. ایروی تاریخ میگیرید. اما پیغمبر ما آخر زمان است و اول نامش گرفته است. ولی هیچ جای شک نیست که نام محمد اولتر و بالاتر در میان نام‌های پیغمبرها جای اول در نام محمد صلی الله علیه و سلم است. و خدا را شکر که مسلمانای امروزه را الحمدلله یک غیرت دارند، ناموس دارند، محبت دارند به پیغمبرشون. نام محمد صلی الله علیه و سلم در کتاب رکوردهای گینس هست. باب نام ها را ببینید در جای اول نام محمد نیست صلی الله علیه و سلم. یا جو گوش کردم یک آدم بی بی سی در اینترویو داده است. میگه که در ولیکا بریتانیا در بین نام ها در جای اول نام جیکوب به ایستاده است. جیکوب. نام شب و روزا. در جای دیگه نام محمد صلی الله علیه و سلم. در ولیکا بریتانیا. ولیکا بریتانیا شنا انگلیا و شاتلندیا و ایرلندیا شمالی و اینا میان. همین ولیکا بریتانیا را میدونن. با ویلز. میگه علما تخمین میزنن که تا سال 2030 محمد جای اول داره باید جیکوب جای دیگه میشه. ان شاء الله ما یقین داریم که نه فقط در ولیکا بریتانیا در سراسر کره زمین در همه جا نام محمد صلی الله علیه و سلم جای اول داره. این نام پیشوا مونای، نام رهبر مونای، نام حبیب دلهای، نام پیامبر بزرگی است که ما را صاحب این عقیده کرده است، صاحب این شریعت کرده است. هر کسی که نام محمد صلی الله علیه و سلم در خاندانش میگذاره ان شاء الله خیر و برکت خدا از او خانه هرگز قطع نمیشه. خب سلیمان جای سوم ده برای چی؟ برای که سلیمان نام پیغمبر است. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه تسموا باسماء الانبیاء. در فرزنداتون نام پیغمبران را بگذارید. هر پیغمبری که باشه نام وقتی در فرزندت میگذاری ان شاء الله نور علی نور. همین خاطر گفتیم که نام سلیمان در جای سوم است. شمس‌الدین آفتاب دین آرزو کرده است بابا که بچه‌م پگه آفتاب دین شود که روشنایی بتوه بعضی‌ها مقصد راهشون بیاون هدایت ارشادی ایوب بیاون بگیرن. ان شاء الله خیلی آرزوی خوبه. اینو هم نام کتابی است. در تاریخ اسلام شخصیت‌های خیلی بزرگی با نام شمس‌الدین گذشته‌اند. این نامش میفهمی کسی شمس‌الدین نام داره میفهمی که الحمدلله این مسلمان است. غیر مسلمان شمس‌الدین نام نمیتونه. لیکن اگه من نمیدونم که کی را انتخاب میکرده باشه این بابای دوم.
عادتا در خاندان‌ها در این مسئله زنکا رئیسن اما انتخاب میکنن اساسا. میگه همین ایروی فضیلت اگر بگیریم به همین ترتیب میاد. پروردگار بزرگ این شیر بچه را فرزند خوب، صالح، عالم، قاری، محب خدا و پیغمبر و کمال برسونه. خداوند برادرایی را که در این مجلس خیر شرکت دارند از همین برکات و خیراتش، یعنی از فرزندای خوب و صالح، نبیروهای خوب و صالح، ابیروهای خوب و صالح نصیب کنه. پروردگار فرزندای حلال زاده و فرزندای از خوردی عقیقه دیده و فرزندای از خوردی با خدا و پیغمبر آشنا گشته را در جامعه ما زیاد بگردونند. وقتی زیاد شدن جامعه را اصلاح می شود، فسق و فساد هم دور می شود. خداوند بابای حجره بالای سری فرزندا و نبیروهاش و ابیره داره نداره خداوند صاحب ابیرهش هم بکنه سالم تندرست ناصح حفظ کنه و پروردگار جمیع مراد و مقصوداش حاصل کنه. آمین. ربویات خیام دستاورز نمیشوند در پیش ربویات ابو سعید ابوالخیر. میگه سواد که نیست نمیخونه متاسفانه. در همین ربویات در حد اعجاز میگفت. به حد همین مثلا در زور بکی با بداهت هم میگفت است. یگان ربویش ایتا شیشته و فکر کردن ننوشته. هر چی میگه ربویی بداهت هم یک بار به الهام خدای تعالی در زبانش میارام میگه. حتی در یک روایت اومده است باره میگه در مجلس وعظ یعنی حضرت ابو سعید ابوالخیر شیخ رئیس ابو علی ابن سینا شرکت داشته است. بزرگا به زیارتش میرفتند. اگر شیخ رئیس وزیر بود، وزیر همون دولت اولی بویه بود. این حضرت همه اطراف عملهای شرعی هم میزد است، نماز و روزه و طاعات و عبادات. بعد در ضمن صحبت میگه که یا شیخ رئیس قیام شب دوری، مقصد به شب نماز تهجد میخونی، شیخ رئیس به نظم جوابش میده. این سینا را وقتی به کورش نمی نوشت آخر ربویاتش هستن کو میگه مایم به عصر او تولا کرده، از طاعت معصیت تبرا کرده، آنجا که عنایتی تو باشد ناکرده چه کرده، کرده چه ناکرده. میگه اگر هم عنایت خدا که باشه و عطای خدا، کردگی مثل نکردگی، ای نکردگی مثل کردگی. ولی میگه فوهسته که در بین خلق بسیار رویجه. این حضرت هم همین ایبولای منبر بداهتا جوابش میده. عینک نکرده و بدیها کرده، آنگه به خلاص خود تمنا کرده، بر عفو مکن تکیه که هرگز نبود، ناکرده چه کرده، کرده چه ناکرده. هیچ وقت ناکرده رنگی کردگی نمیشود، هیچ وقت نمیشود. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. آیا کسایی که مؤمن حقیقی هستند عمل دارن با فاسقا برابر میشوند؟ خداوند میگه هرگز یا برابر نمیباشند، نه در دنیا و نه فردا روز قیامت. این همین خیلی مردی خدا بود. همین حضرت از سوالش میکنن در پیرانزالیش، میگن حضرت همین جاه و منزلت به چی افتی؟ خدای تعالی اینقدر مرتبه داده است که هم در علوم شرعی خطبه، هم در طریقت یک شیخ صاحب کراماتی از کجای افتی؟ میگه یک زمان بچه بودم یوش در بازار یک مسافر دیدم که یک خلطه را خریده است، چیزی را خوراکه را در سر حلقش برده است. دیدم مسافر احوالش بعد دیدم یانش خم زدگی و میگه اومده گفتم که بابا جان بیا یاردمت کنم. و بارش گرفتم میگه قطعش تا دهن در خونه‌ش بردم و یک جوره بردمش و گفت که بچه‌م یک چیز میگم اذیت کن، به تو حقا قرار نتوانم کرد. اما مسافر میگه گفتم به تو حقا قرار نتوانم کرد، احسانی تو را شمار نتوانم کرد، گر بر تن من زبان شود هر موی، یک شکری تو از هزار نتوانم کرد. همین تمام حیات میگم من همین را زمزمه میکنم، وقتی خولی که یافتم همین را زمزمه میکنم. این خدای تعالی برای همین شکر گزاریم به همین درجه و منزلت رسونده است. خدا کرا که ما شما بنده‌های شاکر باشیم، شکر نعمت پروردگار را بکنیم. از فرزند نعمتی بزرگتر چی است از برای خدا؟ این فرزند ایگان سوپرمارکت دنیا خریده نمیشود، این را در پیش یگان استاد کس کرده نمیشود. خدا کسی را بخواه میته، کسی را نخواه نمیته. یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء ذکور.
خدای تعالی کسی را بخواهد پسر میته، کسی را بخواهد دختر میته. او یزوجهم ذکرانا و اناثا، بعضی ها را پسر دختر میته و بعضی ها را عقیم میگردونه که نوزوهن. آدمای را من میدونم که اسرائیل تبابت رفتن، شویتزاریا رفتن، چی خاک و بلاهای را به سر نکردن بیچاره، اما خدای تعالی فرزندشون نداده است. این فرزند را دنیا رفتن. همین نعمت پروردگار برات میداده است. وقتی همین نعمتی بزرگ داد، آخه شکرگزاری نعمت خدا را به جا آوردن در کار. باور کنید همین تاریخ ورق بزنه، هر بزرگ کسی به جای رسیده است به همین شرافت شکری خدا و شکرگزاری نعمت پروردگار رسیده است. این همیه که ما امروز در همین محفل عقیقه شرکت داریم، همین هم شکرگزاری نعمت پروردگار در عوض فرزند که خدای تعالی فرزند برای خاندان داده است. عقیقه سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. حضرت صلی الله علیه و سلم تاکید میکنه که کل غلام رهینتون به عقیقتی، هر طفل گروگان عقیقه خود می باشد. همین محفل در زندگی آینده کودک میگه تاثیر میگذاره. بعد عقیقه را برامون بیان کرد. تذبح عنه یوم السابع و یحلق رأسه و یسمى. عقیقه ای است که در 7 روزگی طفل، ببینید در 7 روزگی، اگر در 7 روزگی دستگیر کردن نتونستی، در اثر صحابه های پیغمبر اومده است 14 روزگی، اگر در 14 اسپید نکردی در 21 روزگی به خاطر شکرگزاری نعمت الله مول میکشی، مول ضبط میکنی، موی سر فرزند میتراشی و برای همون فرزند یک نام خوب و زیبای کتابی میگذاری. خدا را شکر که اخی اهل این خاندان از حکم عقیقه با خبر هستند، با هستند. برای همین دیگه صحبت مفصل نمیکنیم. اینا الحمدلله گوشت نوزنی نزدیم، معلوم است که مولا کشتن. انشالله من یقین دارم که سری فرزند تراشیدن، اگر نتراشیده باشن همین روز انشالله وقت از میتراشن. پرسیدم داوود جان که فرزند چینام کردی؟ گفت الحمدلله بعد 3 دختر خدای تعالی پسرک داد است. این پسر نعمتی بزرگتر ای باور کنید، شکری بیشتر ای. برای پسرچه 2 گوسپند میکشن، برای دختر 1 تا بکشن، برای پسرچه 2 تا بکشن. برای در روی دنیا مسلمان نیست که ارزوی پسر داشتن نداشته باشه. خاصتا خلق قومایی که میگن نوی ما که 4 تا این زپای میرود دفش که در کار نیست دختر خوبه. نه که خدا را شکر در دنیا اگر همین 2 میلیارد مسلمان باشه و صدها میلیون اویله باشه، یگان اویله نیست که ارزوی پسر داشتن نداشته باشه. برای اون که پسر در اویله مسلمان اگر تربیت خوب بینه، او آنمو سغورتای پدر و مادر است. گویا خچت این سغورتا کم نیست. در اسلام سغورتا نیست. آنم سغورتای پدر و مادر آنم فرزندو های. برای همین قروزا بگه فرزند تربیت کردن. دست تو گیرد اگر افتیزی پای، پای تو باشد اگر مانی بجای، عصا کشت میشود. حرکت کردن نتونستی سری حرکت میکنه میگیره میبرد میارد. این فرزند یعنی نعمتی بزرگه اخی. و شرطی که تربیه اسلامی ببینه، همین تربیه را ببینه. شکرگزاری نعمت الله عبارت از همین است که اولا همون فرزند عقیقه‌ش برگزار بسازی. ولی ما خدا را شکر میگیم الحمدلله، کودکی تولدش در گوش راستش اذان میگیم، در گوش چپش قامت میگیم. کسایی که آگاهی و خبر دارن کودک تحنیک میکنن. یکون چیزا که شیرین خرما باشه ای همه بهتر خرما ای میخوایانه اوی دهن شوکتی همون کامو که همون کودک شیرین میکنن. همین هم سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بعدن آدمای بو خبر آگاه کودکی کلانتر شد، کلانتر که یعنی 7 روزه شد یا 14 روزه شد یا 21 روزه شد، انا محفل عقیقه‌ش برگزار میسازن. انا از بس که همه ارزوی پسر دارن، وقتی خدای تعالی پسر که داد مردک شاکرترم، شکرگزاری نعمت خدا را به جا بیار. حقیقتا زمانی بود که مردم نداشته، امروز باور کنه گپ در سر داشتن و نداشتن نمیرود. امروز گپ در سر محبت داشتن و نداشتن میرود. محبت کسی داره میکنه، نداشته باشه روش سیاه، اگر همین مالی دنیا را داشته باشه دقیقش نیست. یک کس میگه که دملو اینا من ندارم چخیلی کنم، خی نداری؟ نه نید ای سودا نید میگن رو سوخی، نه نیسته. همسایش میگه که رو شبات کنم این بدبخت هم میگه همین 10 روز پیش یک کچکی پیتبول به $800 خرید.
اینا ندارم نمیم بری ایروستا توری مسلمان پادانالد یک کوچیکی که او را غیری جنگ در یگان کار استفاده برده نمیشود این پیتبولتریه و این پرودای جنگی های این را جنگش نداز یگان روز همون کودکای صاحبش هم میخواه میکشه این را نه در چوپانی استفاده بردهش میشود نه این شکاری های نه این خانه سوخته برای قراولی میشود یک چیزی حرامی را که هر روز یک قیرات ثواب تکرار میکنه به $800 بخری و یک گوسفندی را که $100 قیمت داره به خاطر احیای سنت پیغمبرت نخرید اینا غیرت مو اینا جوان مردی مو خدا کرا که نمی شکرگزاری نعمت پروردگار را بکنید بالقرآن و حسن مقاصد دنیا و الآخرة بالقرآن وقضي حاجاتنا من حاجات دنیا و الآخرة بالقرآن العظیم پروردگار ثواب آیات تلاوت شده کلام بزرگوار ثواب این نعت نشیدایی را که ایشان کار ثواب اینان و طعام ها را که به خاطر شکرگزاری نعمت های تو به خاطر احیای سنت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم اهل این منزل نجیب موده کردند سوال سوال و جواب ها و امر به معروف و نهی از منکر اولا به درگاه بنیازت قبول بعدا برسون به ارواح جمیع پیغمبران خاصتا به روح رسول الله صلی الله علیه و سلم پروردگار روح اون حضرت و از بابای حاجی و فرزنداش شاد و مسرور بودند زیرا انشاءالله این حقیقت سنت اون حضرت است یقین دارم که در عالم برزخ این خبر به حضرت میرسونند و روح حضرت شاد میگردد و فردا روز قیامت از شفاعتش اهل ای خاندانه مهمانای ای خاندانه مجموعاً جمیع امتهای با محبت و با غیرت شب نصیب گردد بعداً برسون به ارواح جمیع مؤمنین و مؤمنات مسلمین و مسلمات جمیع روح ارواحی که از اهل ای خاندان امید دعا دارند خدایا رحمت مغفرت شان کن پروردگار او شیرمردان و شیرزنایی را که در همون زمانهای سخت شوروی سعی کردند بعد سریقت فرزند نبیرهای مؤمن و مسلمان باقی گذاشتن رحمت مغفرت کنند از جمال بی مثال از شفاعت حبیبت محمد صلی الله علیه و سلم برخوردار بگردان خدایا این محفلی تو یقیقا مبارک بگردان برای این طفلک برای پدر و مادرش برای بابا و بیبیش برای اهل خاندانش برای مهمانا برای تمام مسلمانا زیرا فرزندها اصلا بگیریم همین دولت ثروت تمام ملت ها حساب میکنن هیچ قومی را بایگری و ثروت به زلط های زپس حساب نمیکنن با همه فرزندای صالح و با غیرتش حساب میکنن هر فرزند حلال زاده در جامعه تولد شد ان شاء الله این فایده و منفعت این جامعه است خداوند صف و شمارهشون از زیاد بده پروردگار و برادرای را که دست به دعا برداشتن به همه روزای سعادت خیر ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتك يا رب